چه اتفاقی میفته اگه جدیدترین و قدیمی‌ترین نوکیا رو بزنیم زیر اسکای PS؟ نوکیا 3310 که در سال 2000 ساخته شده و قدیمی محسوب میشه و در مقابلش نوکیا 3310 جدید که در سال 2023 ساخته شده و جدید محسوب میشه. و از شما کدوم بیشتر سر در میاره خیلی ممنون میشم. دور بزنید رو صفحه تا ویدیو لایک بشه، بریم هم دیگه ببینیم. خب اولین نوکیا 3310 که در سال 2023 ساخته شده و جدیده. ببینیم چقدر از اون میتونه زیر اسکای PS دووم بیاره. خیلی خوب بود، دیدید کامل با هم دیگه 94 کیلو رو تونست دووم بیاره. برای یه گوشی واقعا عالیه. گوشی بعدی گوشی نوکیا 3310 قدیمیه که دیگه پراجور معروف بود دیگه، همه قشنگ آشناییت با این دارم و خودم به شخصه یه دونه‌شو داشتم. ببینیم این یکی چیکار میکنه. این یکی که دیگه عجیب غریب بود، 375 کیلوگرم و هنوزم داره ادامه میده. این گوشی چیه واقعا؟